سعادتی بود که روزای خاکستری سال 90 به یمن روز بوشهر به لطف مردم بوشهر رنگی شد. ممنونم ازتون. صمیمانه میگم، نه به رسم تعارف‌های معمول که اونایی که از نزدیک میشناسنم میدونن که اهل تعارف نیستم. واقعیت اینه که مدت طولانیه که اصلا سفر نکرده بودم، برخلاف عادت همیشه بود. این دعوت واقعیتش اینه که شاید در وهله اول دعوتی بود شبیه به همه خیلی از اتفاقاتی که به طور معمول میفته و لطفی که شامل حالم میشه، ولی این چند روز کوتاه، این دو سه روز کوتاه و بودن در گوشه دنیایی بود. دلم گرم شد، اینو صمیمانه میگم، از گرمایی که از مردم بوشهر گرفتم، از فضایی که در اینجا نفس کشیدم بدون هیچ تعارفی. خیلی خیلی فضا رو متفاوت با اون چه که در جاهای دیگه میدیدم دیدم و خوشحالم. یعنی اون چیزی که بهش نیاز داریم، اون انرژی که نیاز داریم، و این شاید بیشتر از هر چیز از اون ماهیت فرهنگی، از اون سبقه تاریخی فرهنگی این سرزمین، از فرهیختگی بوشهریان، از دریادلی مردمانش و همه اون چیزی که بود. دیشب من با اجرای کنسرتی که جوانای بوشهری در اینجا داشتن، من از خوشحالی هم کف زدم و هم گریه کردم و آرزو کردم که این آوای موسیقی بتونه در همه جا، ببخشید اگه زیاد حرف میزنم، منو ببخشید، احساس میکنم خلاصه این که وقتی آخر شب صدای این موسیقی رو در ساحل شنیدم خوشحال شدم، بسیار خوشحال شدم. استاد صغیری وقتی که امشب اینجا، میگم اینجا سرزمین فرهیختگان بسیاره و استاد به هر حال مظهر نمونه‌ای بودن در زمان دانشجویی ما و تئاتری که الان قلندرخونی که ازش اسم برده شد، منو برد به دنیای و دوران دانشجویی جوانی خودم. استاد شاگردتون هستم و مفتخرم که در اینجا خدمت شدید. روز بوشهر روزهای خوب، روزهای شاده، ولی دقیقم میاد که امشب در این جمع یاد نکنم از فقدان بانوی واژه‌های جنوب سیمین دانشور که از بینمون رفت، و خواهش میکنم به احترام ایشون یک دقیقه ایستاده سکوت کنید. روحش شد.
صحبت کوتاه قول میدم خورگویی نکنم، ولی واقعا دریغم میاد که نگم که بوشهر ویژگی ها و پتانسیل بسیاری داره که همه میدونیم، ولی اون بخشی که مربوط به کار و حرفه من هست وظیفه خودم میدونم که راجبش صحبت کنم. به واسطه شرایط شغلیم هر ساله با مجموعه بسیاری از آثار سینمایی، فیلم کوتاه، فیلم مستند سراسر ایران، به دلیل داوری باید ببینم سالی حداقل میشه گفت چند صد فیلمو میبینم. در یکی دو ساله اخیر شاهد به وجود اومدن یک تحول و یک اتفاق در سینمای بوشهر هستیم و این در مجموعه آثاری که به دلایل مختلف در تهران نمایش داده میشه این نوید و این بارقه رو میشه دید و راجبش صحبت میکنیم. و مجموعاً چیزی که به نظر میاد و جای امیدواری داره این هست که شکلی از جریان فیلمسازی جدی و نه فقط آماتوری و علاقه‌مندی، بلکه با نگاهی جدی به مقوله سینما جوانای بوشهری دارن روی میارن. من فکر میکنم که این نکته هست که مسئولین و سیاستگزاران فرهنگی کشور به طور جدی باید بهش توجه بکنن. میلیاردها پول خرج میشه، تعداد زیادی فیلم ساخته میشه که حتی ظرفیت نمایش پیدا نمیکنه، یعنی نداره که دیده بشه و به آرشیوها سپرده میشه. و حالا در یک گوشه از مملکت ما با امکاناتی که هممون میدونیم چقدر طبیعتاً اندک هست داره اتفاقی میفته که باید اینو جدی بگیریم. من امیدوارم که واقعاً از این امکان به طور جدی، از این نیروی بالقوه که در اینجا وجود داره، با توجه بیشتر نگاه بشه. و فکر میکنم که ما جمع خانواده سینما، اون کسانی هم که بتونیم به هر شکلی کمک بکنیم به این جریان، آمادگی شده. امیدوارم که این اتفاق بیفته و ما شاهدش باشیم. ممنونم. سپاس فراوان از سرکار خانم بنی اعتماد و